توسل میکنیم به باب الهوایج. چهارشنبه دوستان بعد از نماز عصر 2 رکعت نماز حاجات میخونیم، مثل نماز صبح، اصلا فرقی نداره دوستان عزیزم. وقتی که خوندیم 2 رکعت نماز خوندیم تموم شد سلام دادیم، 146 مرتبه میگیم ماشاءالله با تسبیح، ماشاءالله لا حول ولا قوة الا بالله، 146 مرتبه. وقتی گفتیم تموم شد حاجت دلمون میگیم. مثلا من بچه ندارم، میگم یا باب الهوایج دامنمو سبز کن. یا مثلا مریض دارم، میگم یا باب الهوایج شفا بده مریضمو. بعد دیگه هر حاجتی داری، من به عنوان مثال اینو گفتم دوستان عزیزم، هر حاجتی داری امام جواد واسطه قرار میدی و هدیه میکنی به آقا امام جواد. انشاءالله که حاجت دلتونو بگیرید دوستان. حتما این نماز چهارشنبه بخونین. اگر حاجتمندی، گرفتاری، درد داری، مشکل داری، مریض داری، حتما این نماز بخون.